السلام علیکم اکای داملا. داملا در یک کسیتا 3 سوال به ابو حنیفه دادند از جانب یک دانشمند رومی. دو تای او دوی آن بود که یک تایش در دست نبود. خواهش جواب گویید. 3 سوال به ابو حنیفه دادن دانشمند رومیه. 2 تای او در دیسک بوده است و 1 تاش نبوده است. با همو برادرایی که زاپیس میکنن بسیار شکایت ها میشود که زاپیس ها خوب نیست. کسی که مسئول است، من همین زاپیس کنار را دادرای عزیز باور کنین شناسم تا سلام علیک هستم نه خیش من نه تبارم. ولی بسیاری جاها فریاد میکنن که تو گویا که از حساب همین زاپیسا پول میگیری. قسم به نام پروردگار 1 درم از همینا به ما فایده نیست. ولی من فایده ای نه، من همین را در پهن کردنش جانبدارم که دیگرها گوش کنن سبب هدایت شود. ولی از این به ما حق، حالی بعضیا میگن تو آخه مؤلفی، تو حق مؤلفی باید بگیری، یعنی باید همون چند فایزی همین درآمد اینا را تو بگیری. نه، من گذاشتم، من شکر خدا فایده هم هست. فایده ما را دیگر کسا میتید، فایده ما نزد خداست. ولی در مسئله شکایت که بسیار ناخوب می آیند، زاپیسات خیره می آیند، صداهات ویران می آیند، گفته برای همین همینا را اصلاح کنید. خب 3 سوال داده بوده است دانشمند رومی به امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. 2 او را برادر ما دریافت کرده است، 1 نیافته است. اون 3 سوال چی بود؟ یکم، این دانشمند رومی که بسیار انسان متکبر بود، برای گویم که امام ابو حنیفه را در پیش شاگردها و خلیفه نشان دهد که یک آدمی بی سواد است، این به سوالهای من جواب گفتن نمیتواند. آمد نزد خلیفه و خلیفه را گفت همین امام ابو حنیفه که امروز آوازه و تمام عراق فرا گرفته است، میخوام با تمام شاگرداش اینجا حاضرش کن. 3 سوالش میتیم، از همین 3 سوال من 1 را جواب گفتن نمیتواند. بعدا خلیفه میگوید امام ابو حنیفه را گفت همین خیل دانشمند رومی آمده است، همین خیل تصمیم گرفتگی است، خواهش میکنم تمام شاگردهایی که داری همش قطعی دربار من ده حاضر شوید. بعدا وقتی که آمدن این دانشمند رومی همین منبری که من نشستم هم تا بالا در نشست و امام ابو حنیفه از پایان گفت سوالها تا پیشنهاد کن. چی سوال داری؟ گفت یکم، اینا را من 1 بار گفته بودم، خیلی برادر با خواهش کرده است. یکم، پیش از خدا کسی بود یا نبود؟ دوم، همین روی خدا کدام طرف است؟ سوم، الحال خدا چیکار کرده ایستاده است؟ شاگردها شنیدن حیرت ماندن این چی سوال است؟ حضرت امام ابو حنیفه گفتند تمام. گفتند تمام. گفتند اگه شما پایان شوین از منبر، اگه من بالای منبر میبرایم، زیرا که الکی شما به من احتیاج دارین. سوال ها تا گوش کردم، تو اگه پایان بیا، اگه من از بالا با شما صحبت دارم. خیلی پایان آمد، برآمد منبر دو گفت حساب کن. گفت تا 10 حساب کن. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. خب گفت اگه با پایان بیا. هی گفت 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. باز پایان بیا. گفت آخه چیزی نیست. گفت وقتی که پیش عدد که خودش یک گویم مجازی است و لفظی است، پیش از یک چیزی وجود نداشته باشد، پس پیش از خدا هم چیزی وجود نداشت. چیزی وجود نداشت. گفت پیش از خدا. دوم گفت حیرت دمان دانشمند رومی هم فکر میکنن که البته ملا به سواد است، ولی بسیار آدم‌ها خیال شدن که ملا به سواد است. بعدن گفت روی خدا کدام طرف است؟
حضرت امام ابو حنیفه میگه بعد شاگرداش گفت که یک شمع در تین گفت، شمع در دادن. بعد به طرف همین دانشمند رومی گفت کنی نگاه کن که همین روی شمع کدام طرف است، همین روشنایی که دارد کدام طرف نگاه دارد؟ دانشمندی گفت به همه طرف این روشنایی روانه است، نگاه دارد. گفت پس خدا هم به همه طرف نگاه دارد. بعد از آن گفت خدا چیکار کرده ایستاده است؟ گفت الحال تو گفت در بالای منبر بودی، کار خدا این که تو را پایان آورد و کار خدا این که الحال مرا بالای منبر آورد و تو را خوار کرد و مرا عزت داد. ما را عزت داد و تو را خوار کرد. گفت اینا کار خدا. گفت خدا اینمی کار کرد. گفت میگه دانشمندی رومی خانش نه، گفتن راست میگه. گفت همتا شرمنده روش تو از مسجد برای از نزد خلیفه برآمد رفت. این بدون سه سوالی که نسبت امام ابو حنیفه دادن. خب دوم، شوهر 15 سال زندانی شود یا در بدن شوهر زخم‌هایی هست که زن در حالت همخوابه شدن ناراحت می شود، اینجا زن طلاق می شود یا نه؟ یعنی زنی هست که شوهرش 15 سال ترمش میکنن، 20 سال ترمش میکنن، 25 سال ترمش میکنن، یعنی زندانیش میکنن، یا بدنش پر از زخم‌های هست که زن با او خواب کردن نمیتواند، اینجا زن طلاق نمی شود. برادر عزیز، زن طلاق نمی شود. اگر همون مرد از داخل زندان طلاق کند یا همین مرد بیمار خودش از پیش خود زن طلاق کند، طلاق می شود، و الا زن طلاق نمی شود. سیوم، دختری که شوهر کرد، شوهرش نامرد برآمد، 1 ماه زندگی کردند، طلاقش داد، آیا عده می پاید یا نه؟ شما میدانید برادر عزیز وقتی که زن سر داده دختری جوان باشد عدهش 3 حیض است، تو همون 3 حیض نبیند نکاح کردنش نادرست است. ولی بعضی جاها میگه زن سر داد دیگری کس نکاح کرد گریب بردش، اون نکاح نیست، عده باید بپایند. اگر عده مرده شوهر مرد 4 ماه و 10 روز، اگر به شرطی که زن دختری جوانی باشد که خون میدیدگی باشد 3 حیض، اگر کمپیر باشد 3 ماه. بعد شوهر سر دادن عده هاشان انامین عدد قطعی است، همین رنگ قطعی است، بعد شوهر کرده میتونند. و این خاطر اگر به شرطی که اینجا یک دختر شوهر کرد که شوهرش نامرد برآمد، مقصد هم خوابه شیده نمیتونه بازن، 1 ماه 1 جایه بودن، ولی این اگر چنده که همون خلوت صحیحه میگن، یعنی 10 دقیقه اگر مرد حتی اخته کردگی هم که باشد یا بیماری باشد که هم خوابه شیده نمیتواند، 10 دقیقه اگر با همون دختری را که در نکاح در آورد، شریعت حکمش همین است که تو که با این مرد در خلوتی 10 دقیقه 1 جایه بودی باید 3 حیض بپاید، 3 حیض پایده بعد شوهر میکنه. و اگر دختری را که نکاح کرد ولی تا حال به خانه شون نآورده که طلاق داد، این خیلی واقعا بسیار شدگی است. انا این خیلی دختر عده ندارد، وقتی که او را به خانه نآورده است، مثلا فقط نکاح کردن در مردم ما مقصد روز 4 شنبه نکاح میکنیم، ولی روز شنبه توی جنا کرده که روز 5 شنبه طلاقش داد، این زن چی؟ عده ندارد. خب چهارم، به ما سوال دادن که قورباغه آبی از قورباغه خاکی چی فرق دارد و در آب اگر بمیرد طهارت جایز است یا نه؟ خیلی بچه‌ها در کار بوده. قورباغه آبی از قورباغه خاکی فرقش در همین است که برادرای عزیز و گرامی، قورباغه آبی در پنجه‌اش پرده دارد ولی قورباغه خاکی در پنجه‌اش پرده ندارد. اینا کتابا میگیرن، یعنی ببینید شما هم وقت قورباغه آبی را که پنجه‌اشون پرده در بینای پنجه‌اش، این پنجه‌اش به پنجه‌اش با پرده پیوست شدگی است، ولی قورباغه‌ای که خاکی در خانه داریم اینا پنجه‌اشون پرده ندارد، همین فرق دارن، دیگر فرقی ندارد. اگر به شرطی که در آب زنه، اینا در درون شیر زنه، در درون روغن زنه، شربت زنه، آب زنه، آب و شیر نجس نمیکنه، یعنی با او آب
طهارت کردن درست، شیر خوردن ممکن، روغن خوردن ممکن، شربت خوردن ممکن. دورای شوروی ده برای همین لیمانات تیار کردن در آن حوض قربقه سر میدادن. هم خوردگی اینکه نمیجا آدمای دورای سیوز هم لیماناتای میخوردن، هم در آنش برای قربقه بود. اینا پرسین همو بچه‌ای که لیمانات تیار میکردن پرسین همو حوضا قربقه داشت. برای همین قربقه در داخل آب بودن آب نجس نمیکنه. خب پنجم 6 سوال بوده این. خب پنجم، اگر در قیام یا قعود یا سجده خوابت برد طهارت میشکند یا نه؟ یعنی در حالت راستا بودین شما که خوابتان برد، یا در حالت رکوع بودین که خوابتان برد، یا در حالت نشستن، یا در حالت سجده، در اینجا طهارت نمیشکند. طهارت نمی. حتی میگن مسئله ده که در حالت همین نشستن اتحیات میخوندی که خوابت برد، حتی خوابه که هم تا جنبیده است، همین هم میگه طهارت نمیشکنه. اگر در زمین زن و چشمش در کشاده هم شود طهارتش نمیشکنه. لیکن اگر در زمین غلطه هم حالت اتحیات خواندن و بعد مدت بیدار شود اینجا بعد طهارت میشکنه. ولی در این حالت انا زن در حالت سجده خوابش برای طهارتش میشکنه، ولی از مرد نمیشکنه. ششم، میگویند که 3 نمود خنده است، 2 تای اون نماز را فاسد میکند و 1 تاش نماز فاسد نمیکند. بگوید که اون کدام است؟ خب 3 نمود خنده: قهقه، ضحک، تبسم. وقتی که اگر قهقه زدین همین خیل خنده کردین که هم خودتون شنیدین هم پهلواتون شنید، اینجا هم نمازت فاسد هم طهارتت شکست. اینا خنده قهقه میگن. خنده ضحک چی است؟ خنده ای که نفس خودت میشنود ولی پهلوت نمیشنود، اینجا در نماز فاسد میشود، طهارت نمیشکند. خنده تبسم این که همون دندانات نمایان میشود و خلاص صدای نیست، اینجا در نه طهارت میشکنه نه نماز فاسد میشود. خب اگر به شرطی که خنده قهقه باشه برای بچه نابالغ نه طهارت چه میشکنه نه نماز چه فاسد میکنه. اگر شما در نماز جنازه و در سجده تلاوت هم خنده قهقه هم کردین یا خنده کردین که پهلوگیت هم شنید، نه نمازت فاسد میشه نه طهارتت میشکنه. این فقط برای نمازهایی که رکوع سجده دارند، خب برای اونهاست. برای سجده تلاوت، برای جنازه قهقه نمیشکنه، زیرا که همین قهقه در وقتی رخ داده بود که در زمان پیامبر که نماز صاحب رکوع و سجده بود. ای خدا خیرتون بده. و یک آدم دیگه میگه که کوشش کیسه که همین سوال جوابای مسجدو برداشته شود. آخی سوال جوابا را بینی قدر مهم در کار چه میبرداری را؟ تا جایی که سوال جواب زیاد کنید، تا جایی که از موضوعات سوال جواب بیشتر، تمام موضوع را گپ میزنه. سوال جواب را مسجدها بگیرید، نمیدونم با ایش چی بلا داره. خب السلام علیکم اکای حاجی، من یک خواهر اسلامی شما از شهر دوشنبه. من یک سوال دارم، میخوام همین جمعه پاسخی را گیرم. من شوهرم را به سوی نماز دعوت میکنم، او مرا لط و کوب کرده به من حقارت‌های قبیح میکند و او مقصد حرامی میکند، عرق مینوشد، کارهای غیر اسلامی میکند. او به من میگوید که گوری من جدا و گوری تو جدا. هنگامی من بیمار بودم او به من میگوید که من اینقدر پولهای جمع کردم را برای تو صرف کرده، تو صحت برای تو صرف کرده و تو صحت نشدی. این شوهر من 55 ساله و سوی من میگوید که من میروم زن دیگر میگیرم. من 6 فرزند دارم. او بر قصد من رفته و زنی را گرفت. تا حال مدت 4 ماه است که یک جای زندگی میکنند. فرزندانم نمیخواهند که روی این خیل پدر بدرفتار و بدکردار رو ببینند. اکای داملا آیا نکاح من و شوهرم بریده شده است یا نه؟ شما گفتید که زیناکار ایمان ندارد، نکاح وی درست نیست. آیا او میتواند زندگیش را با من دوام دهد؟ او پشیمان شده است از این کاری کرده است. شما چیزی گویید که من گپ شما را گوش میکنم. با من مصلحت دهید که زندگیم ویران نشود. در حق من دعا کنید که من از بیماری
صحت شوم، خدا عمر شما را 100 ساله گرداند. اکوی خواهر ما جمله بعدینش و پیشینش رو با موافقت نمیکنه. مثلا خب شما گفتید که آدمی زیناکار ایمان نداره، نکاحش درست نیست، با آخر میگه که یک داملا کاری کنه که زندگی ما خوب شود. خدا نگه داره. ما هر یک حرف تحقیق میکنیم، دا میسنجیم که چی میگه، اول دا چی میگه، آخر دا چی میگه. برای همین خواهر عزیز، زندگی شما ویران نیست، زندگی شما درسته. ما گاه به طریقی هم گوییم که در مردم ما چکل است آخه، تا نگوی که اگر زن طلاق میشود نمیترسد دیگر. اینا بگو زن طلاق میشود، همین خیل میترسد که زنم طلاق شده، ولی زنا میکنه، عرق مینوشه، خیانت میکنه، دروغ میگه، نمیترسد. حالا که همش گناهش برابره. برای همین مادر عزیز، شما میتوانید که زندگیتان را برقرار کنین، زندگیتان را دوام دین. ببینید که 4 ماه زندگی کردن با زن دیگر با پشیمان شدن. خیر که فرزندداری همین است. برای همین زندگی هاتون کنین، هیچ زلالی ندارد. سلام داملای عزیز، در شب ناخن گرفتن درست است؟ درست است دادر عزیز، یگان گناه ندارد. فقط در روزهای جمعه خوبش همین آمده است که مستحب همینه که در روز جمعه ما مثال ناخن بگیریم، در همین روز جمعه غسل کنیم به خاطر روز جمعه. درست است، یگان زلال راهبران ناخن گرفتن هم گفته است درست است. نه درست نیست، این خلاف سنت میشه. ما در یک جا ایستاده در یک مجلس خود دستامون خود پامون ناخنا را میگیریم و اینها را موافق ثواب زیر خاک کردن ما خوب است. بهترش همین است دادر عزیز. السلام علیکم بابای حاجی، مرا پدرم از خانه پیش کردن در نبودن مادرم. من گفتم که پدر مرا با کدام گناه هم پیش کرده نمیگوید. من گفتم پدر نمیخواهی که من در خانه باشم و من دعای بدهید. گفت نه من به تو دعا نمیدهم. من از خانه برآمده رفتم. من چیکار کنم بابای حاجی؟ التماس پدرها را یک نصیحت میکردید. من انتظار جواب این سوال شما هستم. خداوند شما را نگه دارد. بله، یک انسانی هست که در ناخن فرزند سوخته و بریان است. یک آدمی هست که با فرزند داره و از خانه پیشش میکند. برای همین دادرای عزیز، گاه وقت پدر است غضبانی میشود، عصبانی میشود، ناراحت میشود. شما در برابر ناراحت شدن پدر ناراحت نشوید، در برابر عصبانی شدن پدر عصبانی نشوید. اونا عصبانی شدن شما سرخم کنید، اونها گپ زدن شما خاموش باشید. خدا خواهد انشاءالله همه کار به خوبی به آسانی راه خودش مییابد. این پدر گفت رو از خانم گم شو، مقصد غضب تو درو برآمده رفتن بگیری، به این کار تو حل خودش نمییابد. که گفت نه پدر من هیچ وقت از خانه بیرون برآمدم نیستم. برای چی برام؟ مثلا فلان کنم، من اصلاح میکنم خودم. پدر من خودم اصلاح میکنم. پدر چیزی که باشد کمبودی باشد، من برای کمبودی های خودم البته برای برطرف کردنش کوشش میکنم. گفته دادارا این خیلی معامله کنین. در برابر بعضی هامون ببینین پدر یک گپ زده است، صدها گپ در خب کن تو نمیدانی چیکار داری، بس با کاری خود کنم. گفته دیگر همچنان در برابر یک گپی پدر 10 گپ میزنی. برای همین این چیزها را شما هم دادارای عزیز به نظر گیرین. اگه پدر او را دیگر ما چی نصیحتش میکنیم؟ مقصد پدر حقوق پدری داره، گاه وقت سیاست میکنه، گاه وقت دشنا میکنه، برداشت کن در کار. اولی صاحب بچه شین، اولی صاحب فرزند شین، شما هم همچنان بشین. فرزندا گپتون کی نگیره، بعد این مهنت‌های قبلی کردگیتون بیاتون میایه و بعد دیگه شاید که او یک دشمن کنه تو 10 دشمن فرزند تکنی. برای من طاقت کن در دادرای عزیز، هیچ وقت در این کارا سراسیمگی را پیشه نکنید. خب السلام علیکم اکه حاجی، من مخلص شما هستم. سوالم چنین است، من امر معروف های شما را با تلفن ثبت کرده میگیرم و مسجد رفته تا وقت نماز همراه نمازگزاران امر معروف ها را در تلفن ثبت کرده را گوش میکنیم و سخنان شما را با زبان ازبکی ترجمه کرده میرسونم، زیرا که اونجا همگی ازبک زبان هستند. لیکن در بینشان شخصانی هستند که امر معروف را گوش کردن رو نمیخواهند
خب ما در این حالت چیکار کنیم؟ اگر امر معروف رو خاموش کنیم آیا گناهگار نمیشویم؟ التماس جواب دهید. داملا از راه دور آمدیم، یعنی از ناحیه جلال الدین رومی آمدیم. خداوند شما را قدماتون در حسنات نویسد. اکو ببینین اکثریت چی میگن. یک جمعیتی هست که مثال 20 نفر 30 نفر، این در یک نفر مقصد خواهش ندارد، ما یک نفر را گوش نمیکنیم. اگر همین اکثریت بیاد که لازم نیست، در کار نیست، خب بگذار یگان کتاب بخونیم، بگذار فلان چیزی باشد و دیگر میلش اکثریت که گو ما قبول داریم. برای یک نفر یا دو نفری که خواهش ندارد نامعلوم که خواهشاتی و برای چی سبب است. برای این ما این مسئله را قطع نمیکنیم، ولی اکثریت اگر خواهش نداشته باشند اینجا در سخن اکثریت قبول کنید. دارد السلام علیکم اکای دوملا، ما یک گروه از ناحیه غرم شهرک نوآباد امروز در این مسجد در امر معروف شما اشتراک داریم. از خدای مهربان خواهان او هستیم که خدا نگهبان شما باشد و ما مخلصان دائمی شما هستیم. از شما خواهش میکنیم که در حق ما هم دعای نیکی خود را دریغ ندارید. با احترام کلان اکای فیض الله و اکای اهل الدین. خداوند شما را عمر دراز و تن صحت و ایمان کامل نصیب روزی گرداند و خدا قدماتان در حسنات و با صحت و سلامت خدا و خاندانتان رساند. آمین یا رب العالمین. خب اولا سلام به خدای و رسولش و درود به پایان به پیامبر آخر زمان و بعداً به واعظ پرهیزکار داملا حاجی میرزا. من جمشید الچیبک یک مخلص اشدی شما از ناحیه قلعه خم درواز به نزد شما آمدم به خاطر بعض سوالهای مشکل. سوال همین که اگر زنی را با تلفن طلاق دهد یا به مکتوب یا به دست کسی روان کند آیا طلاق می شود یا نه؟ بله طلاق می شود. اگر زن را به تلفن طلاق کنین یا مکتوب نویسین یا به طریق اینترنت یا به طریق کسی را روان میکنین که رو زن مرا گو که مثال 2 طلاق 3 طلاق، در همه این صورت ها زن طلاق می شود. لیکن اگر به طریق اینترنت یا تلفن یا مکتوب اگر نکاح کنین نکاح نمی شود ولی طلاقتون واقع می شود. خب دویم زنی که طلاق شوهر ناگرفته باشد طلاق حساب هست یا نه؟ حساب نمی شود. تا زن طلاق از شوهر نگیرد زن طلاق نمی شود مگر حاضر 4 سال اگر زن گوییم که نفقش نرسانیم، تأمینات خانوادگی و خبرگیری از حال زن نباشد، این حالت زنها حقوق دارند که رفته از مرکز اسلامی حکم 1 طلاق میگیرند به طلاق دادن شوهر به اجازت شوهر به خاطر 4 سال سراغ نکردن زن. این حالت از زن ندارد. خب خوشدامن من دختر خود را گرفته در نبودن شوهر به رازگی من دخترش را برده است. میگوید که وقتی که دختر مالش را آوردن یعنی لباسش را کرپچه هایش را این طلاق می شود. حالا که من طلاق نگفتم آیا این صحیح است یا صحیح نیست؟ نه دادری عزیز، هیچ وقت این صحیح نیست. اگر زن کرپه و کرپچه و چیزی که از همون حالت نکاح آورده بود به خانه شوهر همش گرفته اگر به خانه شون هم که برد بردن زن از مال و اسباب انجام طلاق واقع نمیشه. طلاق چیزی است که صراحتاً از زبان شوهر اگر نبراید تا زن اگر تا زن شوهر در همین گوییم که با زبانش چی زن حاضر باشد چی نباشد، حتی شوهر خودش تنها هم که باشد تنها هم باشد کسی نباشد یعنی هیچ شاهد نیست، اگر در تنهایی هم که اگر زن شد طلاق کند زن طلاق می شود. ولی بسیار آدم ها میگن که آخر زنک نشونید یا شاهد ها نبود. نه، شاهد برای نکاح ضرور است، برای طلاق کردن شاهد شرط نیست. در تنهایی هم که اگر زن طلاق کند طلاق واقع می شود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. خدای مهربان
این جمعه را از این جمعات ما و از جمع آمد تمام مسلمان هایی که در روی دنیا امروز جمع آمدند خدایا قبول بگردان. خدایا در دل هامان هوس ها داریم، آرزوها داریم، مقصودهایی داریم. خدایا اگر همه اینها برای نیک میبردگی برای ما باشد خدای برآورده بگردان. فرزند طلب ها باشد فرزندای سالم و صالح نصیب روزی بگردان. زن طلب ها باشد خدا زنهای عفیفه و زنهای پاک و زنهای خوب نصیب روزیشان بگردان. و برادرانی که چه از راه های نزدیک و چه از راه های دور به مسجد آمدند خدایا در هر قدم ایشان گناهاشان مغفرت بگردان و در هر قدم ایشان به نام ایشان حسنات بنویس. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب آمین یا رب العالمین. اینجا یک سوال عجیبی دیگه مرا در بیرون یک برادر داد. خودشم از راه دور آمده است، از ریگر آمده است. گفتن همین را جواب نمیگوید املا. گفتن که در قبر وقتی منکر و نکیر آدم بیریش همه پرسیده اند. آدم بیریش میگذشته است اکنون سوالی همون داده بعد از دنیا میگذرد ریش ندارد. وقتی منکر و نکیر میپرسیده است که و من نبیوک پیامبر تو کیست؟ بعد این مرد بیریش میگفته است که پیامبر من محمد صلی الله علیه و سلم است. بعد منکر و نکیر میگفته است تو دروغ میگویی آخه پیامبر ریش داشت تو ریش نداری کو؟ این خیلی میگفته است. آیا همین حقیقت داره یا نه؟ برادری عزیز اگر هم تا گویم حدیث نباشد هم ولی معنا درست است. معنا درست است. یعنی ما بعضی ها را وقتی میبینیم سین سالشان به جای رسیده است میگویم که برادر عزیز ریش ما اکو با زیباگی دوچند میشود سنت به جا می آید. خب مثال در جواب میگوید که خیلی مردم ما یا همین طبیعتی شوخی دارن در او حواله میکنن خیلی مقصد حالی بد میمونیم یا خیلی کو بینیم حالی مامد چی میگه ینگت چی میگه خیلی بچه ها نمیمانند فلان نمیمانند گفته هر خیل چیزها را بیان کردن میگیریم ولی فراموش نکنیم که این سنت پیامبر است. سنت پیامبر است. بعضی ها میگن که مقصد همین ریش میمونید داملو چی مشکل یک وایمه همین تا روی آدم وایمه این گپ ها را گفتند که تحقیر سنت است. ما وقتی گوییم که اگر در چهره آدم بریش وایمه پیدا میشد وایمه هیبت در نظر داشته باشیم باید آدم مسلمان هیبت داشته باشد. خب یک حسابی همین سیاست در چهرهش باشد این زلالی ندارد. ولی اگر شکل بدروگی را در نظر داشته باشیم توبه کردن در کار که پیامبرمان هم صاحب ریش بودند. اگر ما همچنان تحقیر که مثال انسان شکلش بدرو میکند خب زن مرا ناراحت میکند یقین دان که این حواله به سوی پیامبر میشود که ولی زن تو اگر ولی از زن داری 500 زن بگیری ناخون عایشه نمیشود یا ناخونی گویم که حفصه دختر حضرت عمر نمیشوند ولی اونها در کنار پیامبر خدا بودند. با ریشهای پیامبر هر یک تار ریشهای پیامبر اونها دستمال میکردند اونها گویم مالیش میدادند. برای همین ماها این خیل بها نتیمو بلکه همین نداری گفتی همو شاعر میگفت در دلت ذوق نداری سینه جنبانی چی سود. زین خاطر همو ذوق نداری شوق نداری یگان تک همین قبی گو که انشاءالله میگذارم انشاءالله میگذارم بگذارم در درون چی نیتی که داری همرا به زبان نیار که با باعث گناهکاریت میشود. برای همین پدرای عزیز برادرایی که خیلی علاقه سین سالتان به جای رسیده است اگه این گناهش یک طرف عیبم هست هزار خطا اگر همین تا گویم همون پسترین لیز وقتی اگر رنگ رو تا بگیری تازه کنی اگه چی گنبد هزار اگر خطا سکه و صورتی همون سخن حضرت ابوبکر صدیق است که دیگر
جوانی را برنگ و آرا و تارا به دست آوردن نمیشه. دیگر تمام پیر شد. یک همون ماشینی که بیرونش کراسکای خوب درازی ماشینایی که میآیند کو برای فروش، بیروناشون خوب و دروناشون هم خلبوت های دیگر کمی تشیدگی ما و شما. دیگر هزار خودمان رنگ و آرا و تارا هم که دیم دیگر پیری هم خبردار ما کردگی است. برای همین چهرکاتون در مردکایی که گویم به سن سال این بچه‌های هستند دانشگاه ها میخوانند، مکتب ها میخوانند، اینا عذر دارن، بگذار اینا در دانشکده هاشون خوانند، بگذار اینا در مکتب هاشون خوانند. سن سال ریشمانیشون که آمد ریش هم میمونه. ولی امروز میبینم بسیار از کلانترهای ما و شما ریش نداریم. برای همین دادن از این سوال معناش بسیار معنای بلند است. چی بوده است؟ بله انشاءالله اینا میخونیم. یک سوال داده بود کدام شخصی از کسی شنیده است که گویا که حضرت عمر رضی الله عنه در شکم فاطمه که در حالت حامله دار بود، در شکمش همون بچه محسنش بود، همون را گویا که به شته زده باشد و محسن در داخل شکم فاطمه ویران شده و مردگی به دنیا آمده باشد. خیلی تهمت است. البته تهمت است. ایرا کسی باور میکنه خودش عاصی و گناهکار و دوزخی است. ایرا هیچ وقت ما و شما باید حقی باور کردن نداریم. این تهمتی هست در گردن حضرت ابوبکر بستن. ولی من خدا خواهد با سندهاش، با دلیل‌هایی که چگونه باید تهمت کردن، کدام کتاب‌ها باز کدام عالم‌های ما برای حقیقت این مسئله را در کتاب‌های خدا آوردن، با برای شما خدا خواهد خبرش میتیم. اگه من سوال جواب‌ها دوره جواب میگم، برای مخصوص ما جواب گفتن نمیتونیم. شما یک حدیث فراموش نکنین که وقتی که حضرت عمر حج میرفتن نزد پیامبر آمدن، گفتم پیامبر گرامی من حج میروم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به همین عمری که تهمتش میکنن که گویا در شکم فاطمه محبوب ترین دختر پیامبر خدا به شته زده باشد، حالان که در زیر پای حضرت عمر مورچه آزار نمیافت، همین حضرت عمر وقتی گفت من حج میروم پیامبر گرامی، رسول اکرم به همین عمر چی گفت؟ یا عمر لا تنسنا فی دعائک، وقتی حج رفتی در حق من محمد دعا کن. برادر عزیز، در حق من دعا کن. از عمر پیامبر گرامی دعا میخواهد، در حقم دعا کن. نخواه که عمری را که پیامبر گوید که در حق من دعا کن، با علم معجزه خود نفهمید که این 1 سال پس یا 10 سال پس دختری مرد در شکمش به شته میزند و در همون زمان میگفتش که مثال از همین کار دست بکش. همه اینا تهمت هم برادر عزیز. اینقدر عمر پیامبر گرامی دوست می داشتند، اینقدر احترام زیاد نسبت عمر داشتند. در همین خلافتی که در بین همین 4 یار پیامبر گذشت، از همه در خدمت بیشتر، اگرچند ما عقیده اهل سنت و الجماعه بر اینیم که اول ابوبکر است، بعد عمر است، بعد عثمان است، بعد علی است رضی الله تعالی عنهم، ما با همین عقیده ایم. ولی از همه در خدمت بیشترین در دوره خلافت 10.5 سال عمر در خلافت گویم نشسته بود، خدمت بیشتر عمر کرده بود رضی الله عنه. اینقدر دولت ها را گویم که همه را در زیر تصرف گرفت، روم شکست داد، 2 تا امپراتوری بزرگ سرنگون کرد، یکی امپراتوری روم، یکی امپراتوری فارسا، ایران شکست داد. این خدمت های حضرت عمر کرده است به نام پروردگار. اگر حضرت علی چی گفته بود؟ حضرت علی در برابر حضرت عمر گفته بود که عمر تمام خدمت های تو را، تمام اون مقصد تمام اون خدمت هایی که من کردم، حضرت علی که داماد پیامبر بود، اینقدر خدمت هایی که برای دین کردن،
برای پیشرفت دین کردند. گفتند من تمام خدمت‌های خودم را به همان خدمتی که شما در پیامبر گرامی کردین، شما پشتیبانی از پیامبر گرامی کردین در یکی از جنگ ها، از یادم رفت نامی جنگ که در همون جنگ حضرت عمر بسیار دفاع زیاد از پیامبر کرده است. حضرت علی گفت آیا عوض میکنی همون ثواب دفاعی که در محاربه پیامبر کردی با تمام ثواب چند ساله که من کردم؟ ببین چقدر مرتبه حضرت عمر، خدمت‌های حضرت عمر بیش بود، ولی اكو دشمنای دین ایسا در حق ایشان تهمت را، ولی ما باید هوشیار باشیم، زیرک باشیم، در این مسئله فریفته نشیم. خدا را عزیز که احتیاط کنین. چهاریار از پدر و مادرتون دوست داره. خب یک مادر از دهه پوشیان حج می رود، گفتند دعا کنید، یک قالین آورده بوده. حاجی مظفر بیمار است، در حق کسانی که در صندوق خیریه دعا کنید. و یک جنازه دیگر هم اینجا در حاضر بوده است. خدای مهربان اون مادری که حج می روند حجشان قبول بگردانی و با صحت و سلامت به وطنشان برگردانی. برادر ما اکی مظفر خدای مهربان شفای کامل و شفای عاجل نصیب بگردانی. اون برادرانی که در صندوق خیریه خیر احسان کردند، خیر احسان هاشون قبول بگردانی. و این کسی گذشته را خدا رحمت و مغفرت و همه کردارهای نیکی که در حال حیات کردند خدایا قبول بگردانی. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین آمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدا خواهد جمعه آینده که موضوع مانده میگذاریم چند جمعه که باشه. برادران همه خواهش داریم که در شبکه دیومی ما ابونه شوید. سلک کانال ما در تای همین ویدیو می شود. اگر که همین شبکه را محکم کنن ما شبکه دیگری میگذاریم. برای همو حتما بدروین در او شبکه ابونه شوید و رولیکوی نو انتظار شوید.